خواهرسه ها سجنیست لانه از صبح سالا اصابش خورد دیگه چی سبب الی از سج من این شهر بود یا جدی ها مطمئنم فقط نبستش بون ایا نه سجا بردنه خب ایگه اینجا نبسته نبود ایوه جدی های چطور یا وقتی ستاتی به کسی بیاره چطور باقش بیاش یه شیار همش خنی ها بیتر بیاره اون روز اول گم پرنه به تابع من داخل او گوشه جای راست کنانسی نه بسیار مریض این سعی ترمی بی همه آمپولش از آن الی الان یعنی خیلی بگوی مقصر منو ها کچی مقصر ایدان گفتم بتزنش تو گفتی میارش داخل مسی تو گفتم میارش سی چه این سابا گینی خمسه جو بوین داخل یا شرطی لم تو برای داخلش سجا نبری بعد چه علی سامی بینی خط قضیه چی چه قرار این دستش اینا الان بیارش الان کورن و میگوی عبدون اسم را میوردمش ایشی لنجه بو بروتسون سمونو بردی همون ایزنش بجیر ایزنش من دیوار الان برن کود این سر بجردم این شهر بیزنی الیو سیتایی به همه سوالی پرسی یه جوری حرفیزه انگاه ما بردم شه انگاه می دلان خواست برنش آقا تو دوستش داشتی من خشمشون سرعتی داره دلیلی بود چون میگفتم این خوابیش داخل باغ مقصر می بود 80% چی که تو نمیسه تو مقصر 20% هم مقصر اون چی دوش هفته جلو کن الی ساعت 7 عزیزم ایره برای الان ماشه جان بود برای ما موری زیر پاید برای دو ایتی میگرم الان اخیری تینه و بیره آسما فازمی نومره پیرای بو آخرش باید بینا دار با تیلی براش بردش شاو کسی چی برده و موت بهترش مواظبت کسی چی هست سجا ایدزی بری نه نجاده و سایکینات چطور دونستی میگه آقای سجا بینم و اونی آمشام الان تو بیده جنز ولو چردی که اعصابت خورده حرف میزنی این سجا می 3 سال دارم سالی سجا می داشتم خب خب بدن زورم یا بردن شد بکنم و پول نظام برسه کاش سفر گوش اینیم درست کنم اگه تو با یه نفر 100 سالم چه خاطره داشته بود آخرش او یه نفر ایمیلی رد تو مجبوری برش دل بچنی مجبوری فراموشش کنی دوست جنگی تو بود تصور فکر اصلا خود دشه یه چرا با فراموشش کنی ناراحتم که تو دزیم دارنش دوباره همون حرف اول علیه تو ناراحت نیستی چه دزیمش تو فقط خیلی ما بفهمونی چه پروانه تو مقصر چه سجن اما قصری من نمقصری نه سیزی مقصر سیزی مقصر بون بگو که دیگه هم به تا سجا بیانه هونه درست کنم علیه ایگو ما خطینا نبیرم ما همون آقای فیلم مدارنت نبیریم من سابان گینی خواهم سجا با این داخل یه سی خوش گفت یعنی چه سی خوش بود من سایت سیش ما تو به خاطر جا مجبور بیا هر چی که قبول کنی الان یه چه اعلامش قبول چیه بود ناراحتی؟ ناراحتم 300 ناراحتم برای دینش بجر من برای خود این سایت گردم یه شبیه بیزون اون رفت کنم علی سجاد با وفا علی می این شهر بود مطمئن بویا جد سجا بودن بحثم پیام نه نفع نارادم وی تاقی کام انجام ناراحتی بشی ما برام پیام بگه یعنی چی رفتارت؟ ایگو ما گما بیرون اینقدر ناراحت بیریسیم؟ ها؟ تو
ده عقل دونی وجردی بی ایزو بسنه شو بون نمردم اصلا رفت کنه اون وجردی بیا خلاص تو بای من بد اخلاقی که چه ربطی می داره حالا اینکه هر خواسته ای تو دوشتی میباش احترام اما چه باش هر چی گفت اون سرش و گفت تا ایسا جه ببین داخل محل نه گفتی نه 7 تیله داشت 4 تا سقچ رفتن ستایدشه حیوان زون بحثا نه اشتی بیان شیر زفتش کنم اما قصری قول کن هر چی گفت باید جای همون 7 اول خطایسی عزیزم شو سرای پاسه شما بعد گم برم این از سایتشه گیری هیچی نیست حتما یه حیوانی رو بگرده هی پاس کنش من اینه نگفتیم خب همون دقیقه برفتی بده همین ایتش بید شو همون موقع که هی پاس نی چسی اومه بیستش خواست بورش سیزه نرفتی سرش کنی هر شو پاسه یه وقتی پاس با مادر سیدش کنم تو آقا خیلی تو چه علاقه بهش نشونیدی با هر موقع چی پاس نبرفتی سل بیچردی هر 5 دقیقه بای پاس الان همینه مقصر میکنم هیچ ربطی به من نهاره تو دا مو باق بقلی بردیمش بی داخل مقصر نبیرم صاب از اون صاب باق نمیخوام سجا با این داخل باقم فانا دونی چه مشکلی نیست تو بیشتر وقتا احترام منینی اصلا هفت خطای زنی سجام چه احترام انیم دیشم میو زون بحث اعلام کن به غیر از یه چند حرف من نبی یه حرف او صاب باق ربطی به من نراش یه چه خیلی زای تو برام نیخوام سجا با این داخل یادت رفته؟ تو با من پافشاری بیچری مثل جورون داخل نه من خوب دلون نخواستم بیاری تو امیرسا میبینم تو قرار ازیه چی کنی یه را دستش اینه دست ظرفش اینه اوزو با همون دست نشسته دستش اینه متیل جای قضا باشه خره نخواستم اتونو بخوصی بدی متاسفانه بود الان متو تلاشی کناسیش ای همه سرا و کنش کن کرد هر چند برشو بوی قاید نشه خواستی سیبه میدونی خب بگم سی سیبه میدونی بگو چه مقصر بگو چه مقصر رو تام آروم من سا مقصر نیست بیا وقتی آرم یه سجه و زنش ترزیده اصلا تو زنده ما تو داریم در همینه تو به خاطر اون سر یه منه ناراحتی کنی تو به خاطر اون سر یه منه مقصری کنی هر حرفی بدنت یا هیزن از خواهی کنم که ناراحت رو بگیری فقط بحث اونجا نیچه که اون حیوان از زبون بحثه خو حق داشت بیام میباخت ما زندگی ما تو ساباق نیستیم ما تو نیتیم سی باق تصمیم میگیره ساباق یه چیده خود تصمیم میگیره اگه باغ مال خموبی زازن نیران بیاش اوسا حرفی داشتی بزنی ولی وقتی باغ مال ما تو نیست ساباق زازن را بیاری میشه حق نوری بهم بگوی مقصری حق نه قد تویی کنی بی احترامی کنی بنا تو نچردم خدا نشده کارم میخواه انجام برم تو اینه که قبل که آقا فیلم رو بدار بیای گفتی چه؟ گفتی تو سنگ دیدی اصلا هیچ چیزی به دل نمیاد تینه من نگفتیم؟ یه بعد گفتم خب بخاطر یعنی چه؟ یعنی چه من دل نارو؟ یعنی من بو آرام دل ناشته بود یعنی او حیوان سون زبون ناره بگی منه با این داخل ما نباید خوب فهم برمش داخل زندگی کنی رو 100 بار گفتم یه بار 100 بار ساباق اجازه نرا بفهم وقتم کن برام بیارمش ای رو بگم روز اول که ما خواستیم باز قرار داده بواندیم گفتی چه بنا تا قبل امضا هر چی گفتی گفتم سر ولی وقتی امضا چه قرار داده حق ناره بیاری بگی چه رفتی ایتر استجمه برام داخل زندگی کنی الان هم دیر نبا یه روز وقت گم شدنش اگذاره برای بزو بیارش ای رو داخلی خود به همون سایز زندگی کنیم محبتی لانرین و جای سایز زندگی کنیم خوبه؟ بنا ایتر حرف نزن مظلوم یه نیست تو بعد برداشتی کنی بعد هم برن کود این سعی بجردم علی از صبح زیت حالا ته هیگوی مهجلوخ مجرم چیزی چینه بازم ایگو مقصری اصلا ما مقصرم تو نباید ورینو بیاری از خواهی کنم فقط منتظر یعنی که برانه بگه ها ما مقصرم بوخش منم منتظرم این حرف منی نه پرنه عذاب وجدان دارم 39 عده هیچ
از وجدان به من ربطی ناره تی خیلی ما خالیش کنی بعدم سجا خنا بردن و بکشه برن هی دوباره زندگی کنه قرار به زندگی کنه تی اون زندگی کنه شاید اصلا اونجاش بعض ایرو از کور ملوچی بهتره شاید بدتر از ایرو بود سیخا متاسفم چه تسجا من ترجیح دیم رفتار ندرسته رفتار تو اصلا منظور محفل میگی نیستی چه کاری کنی الان رفت خیلی حرف بزنم
صبح تا حالا تقهر کنیزه الان دلتی ایتی نکن یعنی اندازه یه سگ ارزش نار
اللي بروتها زنه اسخوي چه نامد خب باشه برو حرفت سخت. زیلی الان اسخوی کنی بس خیلی اسخوی و در خطی خرید خب اون سبون قلعه قبل چه ایچه حرف بزنی پیش کنس حرف بزنی قلعه چه کلام پشمون نبود الی اصلا یه درصد حرف نمی‌زنی ناراحت بیام یه چی گفتم بخش یه چی گفتی؟ نه تاثیر گفتم بخش سنگ دی Bana kan bir meri her şeyin sıcak kavur. Her dem onu namte. Not. رو دوری؟ ها بیامتی هست. الی ایگون سابق اجازه نه تسی میفهمی سیسی میخوای بپذیری مرود اول باش سونه زیان گم به تا بیارم. خب نه گجی خیلی سجه این داخل نیخوام مثلا بگیم رو باقی باش بیناش میگردن سابق. حالا هر جای. خب تنه زمین بهش که پرانه خیلی میفهمی خانه اصلا نمیتونی. چه؟ خانه به چیزه؟ ما هر پنجم ودای ما مزدوری. ای وی خبره میتونم شاید چند روز کنیم. وی بچه بیشتر من نمی‌خواد. برو خود
بیا خواهر نکده Bana. Review. Merci. Bana از اقتصاد چه خیلی کاری کنی مالسنه نداغی کنی ها؟ Discutir se vai rapidão que a gente. ها گفتم ساعت Feito como água. وجدانه گفتم Eu não sei. ناراحتی Ele já asan o sadece اتفاق بریسیش میشه. با من مقصر بدون یعنی کاری که از آرزوان داشته بود. نه ولش اصلا نمیخوام راضی به صحبت ولش صحبت داره چی بعد صحبت نمیشه. هر چیزی تو مبیره ليش باید جانش را بگید جوری الیسا چه خبر؟ الیسا خوبی؟ حالت چطوره؟ الی خانم میگم حالت چطوره؟ بگو خیلی خوبم انت حالت چطوره؟ حالت چطوره؟ نظر به خیلی خوبم این نوردم. خیلی ناسا مخته. حواسم نگهش یه ظرفی خیلی
کار استراحت کن. ایران خودرو دوربین مخفی نداره یا این طرف نیجه رفتم نهاش این طرف نیزن ملات بری پرو میرانزان واسه هر کدوم از این کانال جدیدین دلت بکنی اسمش از کانالش بنویسین اجی پیدا شدین با برین سراغش اگه نه هم فکر کنم چسته بودش من از آن آران نبیم این بخشی بر اما که در رفتانسایی چه دارم بازم اونسایی کنم بخشی میگولی هر شدی دیام رانی را هر زابره مرة ده قاعد صحيح شو هذا؟ رجع مرة. رجع. شفت؟ صوت مرة. رجعت رجعت. مية ما ريت معت سبحانه داخشي جهة كتاين Yo, sorry. Yeah, don't be sure. Yeah. Console crash, yeah. Uma. Tamam sevdim. Tamam şu sevdim.
Dobra, kuru. آقا ازان رو اشتمیز کنم ها یا باش یا یا الو انا امیر نه تو میخوای؟ سش عزیزم تو اینا قاش کنم موسی مامانیت قره ها روزو سی تنجا باشه باشه باش سنت امیر نوی ناراحتی پسر حتی نادت ناراحتی ما؟ ما مامانی زی دورتن اون خیسونچ دورت عمق تطمع ها دورت عادو مزد تمام امیر ها او آره کلونی اما جان رجعنا پوشتان تحت متشافشلو یه قاش زاکر بزنی سی پرونه بونی من امیر ای من هم بلا من باش الان درست شکم بده اون نریز یکی آخه بوسی خود بده اون نریز خیسون چه امیر خیسون چه یکی دی من میشکریم هیزمه چیزیش نمایلون کسی خمود تو فیلم اردار یانسی پروانه یخو سام هاي صار بيوري مياه بخير سلام عزيزم وين بخير تعال شوي انا بخير هم تميت ستور عزيزم ها مش مزيانة خیلی بازی سخته ما امیر سام الیسا آقا فیلم اردار جدای خیلی توانم جدای خیلی دامه دا بازی کنم؟ یه دو فرق میکنم مامی بوزی نسیم ترابیه می ده بار باش بازی کنم بازم میدام مامای ما این بوزی نسیم ترابیه هست خیلی تونستم ماما کن امیر زمان
باش بخندی باش بخندی ایسا باش خنده سی هر کاری اون رو انجام ده بنویسیش یعنی غیر بلا سید کنم چیز را فراموش کنم باش بزنی میخورش Ja, sie geht ja da wieder. این کار یه بار سجه چی انجام داد؟ یه استادی بی اون رفیق خود آشی خنزن آف سلمان نمیه که این داخل سایی بردیم دیمیش یعنی این قد زن آف سلمان زی از داشتنش کنیست آقایش نمیه دارن زی Kanske är det dina samma med tanke kanske vi kör igång. Är vi skissar inte? خیزه شد